خب ما میخوایم بریم یکی از محله‌های قدیمی شهرمون و از یه آقایی که هنر رفوگری رو دارند یه مصاحبه کوچولویی انجام بدیم، با کارشون آشنا بشیم. رعد و برق هم که صداش رو میشنویم. اینجا یک کارگاه جمع و جور و کوچیکی هستش که تعمیرات فرش انجام میدن. این هم تابلوشون. بعد با هم میریم ببینیم چه خبره. محل این کارگاه رفوگری و میخوایم آشنا بشیم با این فضا. وارد که میشیم تعداد زیادی قالی‌های آماده برای رفو کردن. یه پیشی هم اونجا خوابیده با آرامش. پیشی. خب امروز خیلی روز خوبیه برای من که با یه هنرمند دیگه آشنا میشم. آقای میشه خودتون معرفی کنید؟ حسینی هستم. آقای حسین. نزدیک 50 سال تو این کار مرمت دارم فعالیت میکنم. بله. الان هم که در حال آموزش دادن هم هستین؟ در حال آموزش دادن هستن. بعد اشکال نداره چند تا سوال ازتون بکنم که هنرجوها آشنا بشن با این هنر، چون واقعا هنری هستش که در کنار قالی بافی یک ارزش ویژه‌ای داره، چون بسیاری از قالی هایی که با دست بافته میشه فقط به خاطر اینکه یه اتفاقی مثلا یه آتش سوزی بشه یا یه سوراخی چیزی بشه بعد اون بخواد کنار بره، حیفه این همه زحمت. شما در واقع اونو دوباره زنده میکنین. بله. برای همین کار شما فوق‌العاده با ارزشه، در حالی که خیلی کم دیده میشه، در کنار هستین، در حاشیه هستین. و من تصمیم گرفتم که شما رو امروز معرفی کنم و آشنا بشیم با اینکه شما اصلا از پس 50 ساله باز از خیلی بچه بودید، کوچیک‌تر بودید. من 12 یا 13 سالگی تا 14 یادم میاد اصلا ما فعالیت تو این کار داشتیم. تو پدرمون تو این کار بوده. بله. از سن پایین دیگه به قول من مشغول به کار دائمی که نه. پدرتون هم همینجا بودن؟ پدر من تا 18 سال عمرش شما روحشون شاد. به قول اینجا فعالیت داشتش. چه جالب. پس زیر دست پدرتون خانوادگی مشغول به این کاری؟ خانوادگی بودیم. چقدر جالب. الان پسر دارین یا دختری؟ که نه من کسی رو ندارم، چون موقع نه پسر دارم نه دختر. خودم هستم. الان که هرچی دوستان اگه مشکل دارن من بهشون آموزش میدم که به قولم بتونن این کار رو به قول من رو ادامه بدن. و واقعا حیفه که بخواد این هنر از بین بره بعدها، سالها بعد، چون در واقع انگار که زندگی فرش به هنر شما وابسته هست. خواهش می‌کنم. قابل ستایشه. البته اگه بخوایم قشنگ بشکافیم این کار به قول من، یعنی هنر در کل به قول من تو ایران به قول من خودش زمین زده، هیچ ارزشی در حال حاضر نداره. آره متاسفانه یک مقدار زیادی. بخاطر همین هستش که اونایی که میخوان رو به این کار بیارن نمیتونن. الان شما برای نسل جدید چه توصیه‌ای میتونید داشته باشید؟ نسل جدید خودشون باید بخوام، چون به قول من اگه هر توضیح هم بدم، چون این کار یه خورده سخته ولی هنر سختی کار خودش داره. ارزش سختی کار و هنر همینه که به قول من رو یه چیزی احیا کنی یا یه چیزی به نتیجه برسونی که مردم از اونی که میبینن به قول لذت ببرن. دقیقاً. یه سوال فنی هم داشتم. شما معمولاً قالیایی که میارن چه نوع قالیایی میارن؟ دستبافت هست بیشتر؟ واسه من که دستبافت بیشتر میارن، چون من بیشتر دستبافت داشتم. البته ماشینی میارم ولی خب ما ماشینی رو به قول زیاد لذت نمیبرم درست بکنم، ولی از درست کردن یه فرش دستبافتی که به قولم مثل حالتی که از بین رفته احیا میکنی زندهش میکنی لذت میبری، چون دسترنج یه فردیه که نشسته ماها روش کار کرده دیگه. روی حساب. پس خودتون هستین و داداشتون هم؟ من داداشم هم این بچه ها داداشم اینا بودن ولی خب گفتم
کار سختی یعنی هنر سختی خودش داره. اونی که علاقه داره، استعدادش داره، میتونه بیاد با ادامه بده. بعضیا وسط کارو میذارن میرن. مدلی چون کار سختیه. درست. الان کلا یعنی نه این کار ما، هر هنری باشه سختی کار خودش داره. بعد اینکه رفوگری به چند دسته حتما تقسیم میشه دیگه، اینا رو میشه باز کنید چون خیلی ها نمیدونن از جمله خود من. یا کن رفوگری ما از بقول ساده تری شروع کنیم، مثلا از دوگره شروع میشه. دوگره خودش چند نوعه. دوگره سوزنی داریم، دوگره از سمت راست داریم، از سمت چپ داریم، هفتی داریم و این چند نوعه. این دوگره ریشه منظورتونه؟ دوگره اگه بقول بفرض مثال از نزدیک شما نشون بدم، مثلا این شکل رو میگن دوگره، سرش بسته میشه. بله در مورد ریشه هستش. بقول ریشه هایی که بقول اینایی که در اثر به اصطلاح سن فرش ریشه هاشون از بین رفته که بعد در حال حاضر که اون چیزی که تازه انجام شده، بله این کاره. این مثلا مال دیروز بچه ها ما خودشون انجام دادن. این کار دیروزه. اینا دوگره متوجه. به خصوص ریشهش هم که کوتاهه، احتمال اینکه بافت فرش رو بزنه. نه اگر جلوشو نگیرین. اون اگه جلوشو نگیرین بافتا همه از بین میره. متوجه میره تو بافتا دیگه از بین میره. اون موقع باید چله کشی کنیم، بعد این بافتا رو دوباره احیا کنیم که کاملش. پس یکی در مورد ریشه است و یکی ریشه. اینا دوگره ها مال کارا اولیه. بعد میاد تو شیرازه مال دوتا بغلای فرش که دو سرش ریشه. الان همین کاری که این خانوم دارن انجام میدن در واقع. این شیرازه. این دارچوبکی درست کردن، کار هنری، کنارشو دارن شیرازه میزنن. بچه‌هایی که الان تو پیج من هستن، کانال در واقع، میدونن چون شیرازه ها رو انواعش رو یاد دادم، میدونن جریان چه. پس یکی هم در ارتباط شیرازه هستش، ترمیم شیرازه. ترمیمشه. بعد از اون طرف هم تو مازندران به قول فرشا اصولا یا پوسیدگی داریم یا بیت خوردگی داریم. درست، به خاطر رطوبت. به خاطر رطوبت یا به قول معروف هوا نخوردن فرشه که پا نمیخوره. قسمت که بوی نای میده که رو هوا و آفتاب نمیخوره، اون قسمت ها یا اصولا آب بخوره میپوسه یا اینکه چی بیت میفته. درسته. که اون بیت خورده درست کردنش یه کار به قول حرفه‌ای خاص خودشه که وسط کار رو شما بخواید که به قول اون چیزی که چیز شده باعث به قول از اون گلایی که از بین رفته خورده کم خورده به قول معروف. بعد شما اینا همه ریزکاری ها رو هر کی بخواد بیاد اینجا آموزش میدین؟ البته اینا توی زمان یکی دو ماه سه ماه اینا زمان زیاد میبره، چون بله یه سری تمرین‌ها هستش که به قول انجام چالش داره برای خودش. چون بعضی کارا به قول شما چالش داره، میری توش میمونی، باید راهش یاد بگیری که چه شکلی اینو انجام بدی. چون ما بعضی فرشا هستش که بالفرض مثال مثلا تو بافت مثلا بافتاد مثلا این قسمت میرین نداره. این نمونه کار به شما نشون بدم. بله. مثلا این بافت مال 30 سال پیشه. متوجه؟ این مال 30 سال پیشه. چه جالب. که این بافت مال حالا نیستش. مال کجا هست؟ این فرش مال قسمت‌های دوره یکی قاجار در شهر که مال اون هست. اینا بعد نقشه هاشون هم فرق میکنه. گرای چله‌هایی که مثلا دوتا یک گره خورده، یعنی اینکه نوع بافتش متفاوته. فارسی بافت یا اصلا فارسی بافت هم اگه باشه نوع بافتش فرق میکنه. الان نیا کن این دوتا با هم دیگه گره خورده، گره قفقازی بهش میگن. نه این یه دونه چله رو با یک چله دیگه گره دیگه میزنن که قشنگ یه نقشه قشنگ منظم چقدر داره. جالب. آره اصلا این گره ها اینا باز به نسبت با گره ما فرق میکنه. بله ما دوتا رو میگیم، دوتا رو میگیم، جفتار زیر و رو داریم ما. ولی گاهی ما گفتم که
از این کمکی میگیرم واسه این. شما الان روی این بافتار با یه نگاه متوجه میشین که اینو خواستم گره رو بزنم، شاید نزدیک 2 هفته طول کشید که این گره رو باز کردم، تازه فهمیدم که این گره چه شکلیه. اطرافشو کسی به من باز آموزش کردین. نداد. این این تجربه خودت. چالشی بودش که واسه من چیز شد که به نتیجه خودم رسوندم. چقدر جالب. بعد تازه اون چلهاش پشم بودش. آره چلاش پشمه من. این الان چلای این الان پشمه. درسته. متوجه تو این قسمت الان این کجاش مشکل داشت؟ این قسمت نه این از پایین کنی. کاش اینو میتونستیم این الان نگاه تا اون پاییناش یارو تا این قسمت ها من چیکار کردم چلهاشو نخ کردم چون راحت کار میشد. آره بعد از اون اومدم این کناره هاش بیشتر خراب شده بود. این قسمت نگاه کن یه تیکه نگاه کن مشخص. اینا درست. بعد تازه اینا همه به قول معروف چی دونه به دونه هم گره خوردن. یا بافتار نگاه کن. یه مقدار رو باز کردین تا متوجه شدین این چه نوع گره‌ایه. تازه این شیرازه نیستش که بهش این شیرازه به من خودم پیچوندم بعد بهش وصلش کردم. متوجه چی میگم؟ اینطور نبود که شیرازه جدا ببافیم بهش. آفرین جدا بود بعد بهش وصلش کردم. شیرازه جدای آماده داشتین یا خودتون درست کردین؟ اینا یه اگه دیگه باشی میبخشید از این وشات بهتر میشون. شیرازه نگاه کن نزدیک 3 رشته‌ایه. شیرازه یه رشته‌ای نیست مثل اینا. متوجه 3 رشته. چقدر ظریف. متوجه این 3 رشته‌ای رو من آماده کردم بعد با این نخان نگاه کن نخان نازک وصلش کردم. که مثلا این قسمت هم نگاه بافته شده. نقششو میشه یکم ببینی قفقازیه؟ نقشش مثل ترکمنای ما ولی قاباش فرق میکنه. متوجه قاباش فرق میکنه. این نگاه کن رنگاش ثابته. کرماش نگاه کن یک ذره شاد بگیم 2 بار شسته شده باشه. بعد پیدا کردن نخ هم رنگ براتون یه داستانه. رنگ یا رنگازی باز می‌کنی یا رنگ همه اینا زمان بر و دستکاری باز می‌کنی. کار رنگرزی هم خودتون انجام میدین یا سفارش میدین؟ قدیم که انجام میدادیم. الان که چون امکانات خود بهتر شده بقول زنگ می‌زنیم واسه اون رنگی که می‌خوان یا نزدیکشه و این منورش رو بالاخره تهیه می‌کنیم استفاده می‌کنیم. الان بعضی فرشا می‌بینی روش خب پشتش فرق می‌کنه رنگش. ما مجبوریم که رنگ روش رو بیشتر از پشت چیز کنیم نزدیک کنیم. آره دیگه پشتش رو با دستکاری میشه یه کارش کرد ولی روش رو نمیشه کرد. روش رو باید مثل شکل خودش درست کنه. الان وقتی شما گره رو میزنین مگه پشت و رو یک جور نمیشه؟ نگاه کن پشت و رو یک جور میشه که ما سعی میکنیم که رنگ رو رو اینو من خیلی متوجه نمیشم. نگاه کن رنگ رو رو چون رنگ رو اصولا پشت آفتاب نمیخوره رنگ زنده تر از رو. درسته. رو رنگش مرده میشه. ما سعی میکنیم رنگ رو برای ایجاد هماهنگیش رنگ رو قول ما زیاد مطرحه که بله نماشه. همین هستش که رنگ رو که هماهنگ بشه پشتشو با دستکاری به قول ما یا با کثیف کردن یا به قول ما با یا هیدرو موادی که کم رنگ کردن با اینجوری برای اساس اینا رو نزدیک هم میکنیم که هماهنگ بشه به شکلش. بعد من وقتی که شما شروع میکنین اصلا زمانش معلوم نیست چقدر طول میکشه. زمان اصلا معلوم نیست چون اصلا بستگی تهیه موادش اون چالشی که شما ابتدای کار دارین که گره رو تشخیص بدین. حالا بستگی به اون کسی داره که به قول معروف این کار رو به چه نوعی میخواد در بیاره. متوجه رو کار انجام دادن خودش یه فکر و اندیشه خاص خودش داره. الان یه نمونه کار دیگه هم هستش که الان شما تشریف بیارین یا این کارم نگاه کن مال نزدیک قبل از عید کنه اینا بافته شده. این همه اینا مال فرش مال 200 سال پیشه. این مال پشتشه از اینجا بافته شده. شما از اینجا بافتین. اینا یه تیکه قشنگ سر نقش حاشیه رو از اون ور در آوردین. نقش حاشیه رو از اون طرف در آوردین. نگاه کن نقشه رو نگاه کن. در واقع نقشه رو پیاده کردین روی کاغذ یا خود تو ذهنی؟ کاغذ نه. همه چیز ذهنی. آفرین. همین نقشه رو از ذهنم میگرفتم
تکرار به تکرار خود. خیلی مهارت. حالا اینا بقولم نقشاش به نگاه نسبت کنید این الان این نقشه‌ای که ایشون ذهنی پیاده کردن بر اساس این نقشه. خیلی زحمت داره این کار. آره همین نزدیک شاید نزدیک 3 ماه خودی 4 ماه زمان بردش که به این نتیجه رسید که شکلی شد. درسته. بعد موقع تحویل دادن و حساب کتاب درک میکنن کسایی که میان؟ اونایی که به قول من تو این کار باشن متوجه درک میکنن، ولی اون کسی که تو این کار نباشه تصوری نداره. واسهش به قول من زیاد مهم نیستش که چی کاری انجام شد نشد. اونی که به قول من واسهش مهمه حتی ریزه‌کاری یا فرش هم ایراد داشته باشه میگه بله همچین مشکلی داره، متوجه نیست. سعی میکنیم که اون مشکلاتی که مد نظر اون طرف مقابل هستش اونها همه برطرف بشه. عرضم به خدمتتون که من اینجا یه دستگاهی رو میبینم که نمیدونم چیه، دوست دارم که این دستگاه معرفی یه کنیم. قرقری هستش که مال فرشای ماشینی که شیرازه بخواد بزنیم، فرشایی که برش میشه یا کناره ماشینی که برش میشه بله. با این چرخ لباش دوخته میشه که به قول من میگن لب شیرازه زنی میکنین؟ اینو لب دوزی. شیرازه مال دست بافته. شیرازه مال دست بافته. اینا به قول معروف لب دوزی میگن. در واقع شیرازه ماشینی رو میگین لب دوزی. اینا لب دوزی چون با چرخ داره این کار انجام میشه میگن لب دوزی. ولی شیرازه با دست انجام میدن، اون مال فرشای دست بافت. درست. شیرازه استقبال میشه از این کار این روزها به خصوص؟ استقبال آنچنانی نمیشه چون تو خونه‌های مردم اصولا همش فرش ماشینی شدهش. بعد ربطی به مثلا عید و قبل از عید بعد از عید داره؟ نه اصلا اینا ربطی به اون مسائل نداره. البته فرشای دست بافت گفتم که وجود نداره ولی کارهای دیگه به ندرت هستش، خیلی مثلا اونا هم کم شده چون وضع اقتصادی مردم هم یه خورده به مشکل برخورده، اینا خیلی تاثیر. درسته. بعد از اون طرف مواد اولیه برای بافنده گرون در میاد همه چیز. اونا که یه مسئله خاص خودش داره. پس این برای لبه دوزیه. دیگه چه وسیله خاصی دارین که مکانیکی باشه؟ ابزاری که ازش استفاده میکنین اینا قرقره هاشه؟ اینا مال فرشای ماشینیه برای لبه دوزیه. لوازمایی هستش که آره موادایی هست که همرنگ خود فرشایی که لبه دوزی میشه.